ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. شنونده های عزیز، با توجه شما خوانش بدیعی از روی داستان‌های گرشاسب‌نامه اسدی طوسی در قرائت هنرپیشه شاهمراد ایوبوف. گفتار استون. قصه زنگی با پهلوان گرشاسپ. بودش زنگی همچو دیوی سیاه، زگردون ریکه بش دوان سال و ماه. بزور از زمین کوه برداشتی، تن از تازی اسپان فزون داشتی. شدی 60 فرزند در نیم روز، با آهو رسیدی سبکتر زیوز. با بالا بودی با بهو راست یار، چو زنگی پیاده بودی او سوار. بدو گفت من چاره دانمت، که از این زاولی مرگ برهانمت. بلابه یکی نامه کن نزد اوی، به جان ایمنی خواه و زینهار جوی. تا من برم نامه نزدش دلیر، یکی دشنه زر خورده بزیر. و شیرین سخن گوش بگشایش مش، همان جای پردخت فرمایمش. پس اندرگه راز گفتن نهان، زنم بربرش دشنه ناگهان. سرارم برو کار گیرم گریز، از آن پس به من کی رسد باد نیز. من این کرده و از شب جهان تیرفم، کی داند که من کی و راهم کدام. بهو شاد شد گفت اگر زان که بخت، برارد به دستی تو این کاری سخت. تو را بر سرندیب شاهی دیم، به هند اندرد پیشگاهی دیم. یکی نامه زانگونه کو دید رای، بفرمود و شد زنگی تیز پای. طلایه بدان شب گراخونی گرد، گرفتش سبوک زی سپهدار برد. یلی پهلوان دید دیو نژند، سیاه چون شاخین درخت بلند. زمین را ببوسید زنگی و گفت، زی نزد بهو نامه دارم نهفت. پیام است دیگر چو فرمان دهی، گذارم ار جای داری تهی. جهان پهلوای جای پردخته ماند، سیاه نامه بسپرد و بود تا بخواند. شد آنگه برش راز گوینده تنگ، نهان دشنه زر خورده و چنگ. بدان تا زند بر پری پهلوان، بدان زخم بر وی سر آرد جهان. سپهبد بدید آن هم اندر شتاب، چو شیری دمان جست با خشم و تاب. بیفشرد بر دشنه جنگش به دست، به یک مشتش از پای افکند پست. سیاه زد خروش و زو رفت هوش، شنیدند هر کس ز بیران خروش. دویدند و دیدند دیو نگون، روان از دهان و بناگوش خون. ز نزدش نجنبید گرشاسپ پیچ، نفرمود کس را به خونش بسیج. چو هوش یافت لرزنده بر پای خواست، بغلتید در خاک و زینهار خواست. بروخ بر زی خون میژه سیندروس، همی راند بر تخته آبنوس. جهان پهلوان گفت از تیغ من، تو آنگه رهانی سری خویشتن. که با من بیابی به پرده سرای، به نزد بهو باشیم رهنمای. گر او را سر امشب به چنبر کشم، تو را از سران سپه برکشم. سیاه گفت که از دست نگذارمش، همیم شب به تو خفته بسپارمش. دلاور پرنداور زرخورد، کشید و بپوشید درع نبرد. همانگاه با او ره اندر گرفت، سیاه باد کردار تک برگرفت. زپس تیزی زنگی تیز رو، بدو پهلوان گفت چندین مدو. همانا کت از پر مرغ است پای، که پای تو را بر زمین نیست جای. سیاه گفت در راه گاهین شتاب، چونانم کم اندر نیامد عقاب. به تیزی به از اسب تازی دوم، 3 منزل به یک تک به بازی دوم. بخندید گرشاسپ گفتا رواست، بیدو تیز چندان که تکنون هواست.
اگر من به چندین سلهی نبرد، نگیرم تو را کم ز من نیست مرد. سیاه همچو آهو سبک خیز شد، سپهبد چو یوز از پسش تیز شد. به یک تازیش از باد تک برگذاشت، دو گوشش گرفت و معلق بداشت. چو رفتند نزد سراپرده تنگ، بچاره شدند اندر و بیدرنگ. رسیدند ناگه بدان خیمه زود، که با تخت تنها بهو خفته بود. سپاهش همه بود ستو و از ستیز، برون رفته هر یک براهی گریز. تهی دید گرشاسپ پرده سرای، نگهبان نه از گرد و او کس بجای. برآورده شوریش ز هر سو بسی، بساز گریز اندرون هر کسی. چو شیر ژیان جست از افراز تخت، گرفتش گلوبند و بفشارد سخت. بدرید چادرش و بفکند پس، دهانش بیاکند و دستش ببست. همیدونش به دوش زنگی نهاد، نهانی برفتند هر دو چو باد. به راه و به خواب و به بزم و شکار، نباید که تنها بود شهریار. به زودی کشد بخت از آن خفته کین، چو بیداری او را بود در کمین. ز هند و طلایه 200 سرفراز، بدین هر دو در راه خوردند باز. دلاور بغرید و برگفت نام، سوی پیشرو زود بگذارد گام. سر و ترگش انداخت از تن به تیغ، گرفتند از او خیل دیگر گریخ. بهو را به لشکرگهش زین نشان، بیاورد به دوش زنگی کشان. سپردش به نشواد زرین کلاه، به مژده بشد نزد مهراج شاه. ز کار بهو وان زنگین نهفت، همه هرچی بود رفته آن شب بگفت. یکی نعره زد شاه مهراج سخت، بینداخت مر خویشتن را ز تخت. شد آن شب در آرایش و بزم و ساز، چون آگهی یافت آن سرفراز. بدو گفت خواهم که آن سان نژند، بهو را ببینم به خواری و بند. بیا بزم شادی بری او بریم، بداریمش از پیش و ما میخ بریم. سپهدار گفت تو آرام گیر، چو دشمن گرفتی به کف جام گیر. تو بنشین به جای بداندیش تو، که او را خود آرم کنون پیش تو. گرفتند هر دو به هم باده بیاد، مهان را بخواندند و بودند شاد. سپهبد ز کار بهو با سپاه، بگفت و بفرمود تا شد سیاه. کشانش بیاورد خوار و نژند، رسند در گلو دست کرده ببند. خروش برآمد به چرخ برین، گرفتند بر پهلوان آفرین. سبک شاه مهراج دل شاد کام، به زیر آمد از پخت بر تخت جام. یکی خور در یاد شاهی بزرگ، دیگر شادی پهلوانی سترگ. نشست آنگه شاد با انجمن، گرفت آفرین بر یلی رزم زن. که نامی تو تا جاویدان یاد باد، دلی شاه گیتی به تو شاد باد. همه ساله آباد زابلستان، کزو خواست یل چون تو کشور ستان. هر آن کش غم و رنج تو آرزوست، چنان باد بیچاره که اکنون بهوست. زد از خشم و کینه گره بر برو، شد آشفته از کین دل بر بهو. چون این گفت گشته از جان ناامید، تهی از هنر همچو از بار بید. چی کردم به جای تو از باد بگوی، که باعث شد با منت جنگ جوی. به گیتی همه مانی ای بد هنر، که هر چند به پروری زیشتر. به اندرس چندم پدر داد پند، که هرگز مگردان ورا ارجمند. من از پندی او روی برگاشتم، تو را سر به خورشید بگذاشتم. شناسند یک سر همه هند و سیند، که هستی تو بر گوهری خویش سیند. یکی تنگ توشه شدی شوربخت، شهی دادمت و افسر و تاج و تخت. و پاداش این بود زیبای من، که امروز جویی همه جای من. ره چون به اندازه ندهی مهی، چو مه شد نگیرد تو را زون رهی. سری دشمن آنکو برآرد به ما، فرود افکند خویشتن را به چاه. سزاوار جانی بداندیش تو، ببینی چه آرم کنون پیش تو.
پاسخ دادن بهو مهراج را. بهو گفت با بسته دشمن به پیش، سخن گفتن آسان بود کم و بیش. توان گفت بر با زبانان دلیر، زبان چیره گردد چو شد دست چیر. بینه نام دیوانه بر هوشیار، پس آنگه بری کودکان است کار. تو را پادشاهی به من گشت راست، ولی که از خوی بد تو را کس نخواست. گوهر گر نبودم هنر خود بسی، از این روی را خواستم هر کسی. به زور و هنر پادشاهی و تخت، نیابد کسی جز به فرخنده بخت. هنر بود مرا بختی فرخ نبود، چی باشد هنر بخت نبود چی سود. هنرها زی بختی بداهو بود، زی بخت آوران زیشت نیکو بود. پدر نیز پندت هم از بیم گفت، که با من هنر بیشتر دید جفت. که من بود شاهی سزاوارتر، که دارم هنر از تو بسیارتر. تو دادی سرندیب از آن پس به من، فکندیم دور از بر خویشتن. پس اندر نهان خون من خواستی، نبود سود هر چاره کار آستی. من از بیم بر تو سپه ساختم، همه گنج و گاهم برانداختم. چو شاهیت یک سر مرا خواست شد، از این زابلی کاری تو راست شد. اگر نامدی او به فریاد تو، بودی گم کنون بیخ و بنیاد تو. تو بودی به پیشم سرافکنده پست، چنان چون منم پیش تو بسته دست. بشد تند مهراج و گفتا دروغ، بری راست هرگز نگیرد فروغ. پدرتان که زو نازش و نام توست، نیای مرا پیلبان بود نخوست. گه چند سرهنگ درگاه شد، پس آنگه سرندیب را شاه شد. تو در پای پیلان بودی خاش روب، کواره کش پیش با رنج و چوب. چو رفت و به جایش تو را خواستم، شهید دادمت کارت آراستم. کنون کج نشاندم به جای شهی، همه جای من خواهی از من تهی. کسی کش بود دیده از شرم پاک، زی هر زیشت گفتن نیایدش باک. بتر هر زمان مردمی بدگوهر، که گوساله هر چند می گاوتر. برا شفت گرشاسپ از کین و خشم، بیزد بر بهو بانگ و برتافت چشم. بفرمود تا هر کی برخواه و دوست، زی سیلی به گردنش بردند پوست. در آگند خاکش به کام و دهن، ببردند بر دست و گردن رسن. همیدون به بندش همه داشتند، برو چند دارنده بگماشتند. همانگاه زنگی زمین بوسه داد، و گرشاسپ بر آفرین کرد یاد. بدو گفت دانی که از روی بخت، زمن بود که شد در بهو کار سخت. بدو رهنمونی منت ساختم، چو بستیش بر دوش من تاختم. دیگر کم همه خورد کردی دهن، و 300 منی مشت دندان شکن. مرا تا بوم زنده و هوشم است، تفی مشتی تو در بناگوشم است. کنون گر بدین بندرای آوری، سزد کانچی گفتی بجای آوری. سپهبد بخندید و بنواختش، سزا خلعت و بارگی ساختش. میان بزرگانش سالار کرد، درفش و سپاهش پدیدار کرد. چونین بود گهش مهربانی و گه کین بود. یکی را دهد رنج و برد ز گنج، یکی را دهد گنج نابرده رنج. همه کارش آشوب و پنداشته است، از او آشتی جنگ و جنگ آشتی است. کی را بیش بخشد بزرگی و ناز، فزونتر دهد رنج و گرم و گداز. در او هر کی گویی تن آسان تر است، همو بیش با رنج و دردی سر است. توان خو از او دست برداشتن، و از این خو نشایدش برگاشتن. از آن پس بهو چون به بند افتاد، سپهدار و مهراج گشتند شاد. همه شب برود و می دلفروز، ببردند تا برزد از خاک روز.
چو گردونی پیروز از جوشنش، بکندان همه کوکبی روشنش. سپاهی بهو رزم را کرد رای، کشیدند صف پیش پرده سرای. کشیدندش و جوز هر کس بسی، فتادن از او در گمان هر کسی. که بگریخت در شب نشیب از سپاه، وگر شد به زینهار مهراج شاه. ز جان یکسر امید برداشتند، سلاح و بنه پاک بگذاشتند. گریزان سوی بیشه و دشت و کوه، نهادند سرها گروه ها گروه. دلیران ایران هر آن کس که بود، پی گردشان برگرفتند زود. نهادند چنگ ستیزندگان، سنان در قفای گریزندگان. فکندند چندان از ایشان نگون، که بود کشته هر سو سه منزل فزون. جهان بود پوری خیمه و چارپای، سلیح و بنه پاک مانده بجای. ز خیرگاه و از فرش و از سیم و زر، ز دیر و ز خفتان ز خود سپر. همه هرچی بود در کوه دشت و غار، سلیح نبرد هزاران هزار. همه گیر کردند بیش از 2 ماه، یکی کوه بود سرکشیده به ما. که پیل بگردش به روزی دراز، نگشتی نرفتیش مرغ از فراز. سپهبد بهین برگزید از میان، ببخشید دیگر بر ایرانیان. همان جا یک هفته دل شادکام، برآسود با بخشش و رود و جام. چو هفته سر آمد به مهراج گفت، که این کار با کام دل گشت جفت. بفرماید ار نیز کار است شاه، وگر نیست دستور باشد برا. بدو گفت مهراب که از فر بخت، ز تو یافتم پادشاهی و تخت. نمانده است کار فزایندنم، کنون چون بهو را فکندی بدام. پسر با برادرش هر دو به هم، سرندیب دارند با باد و بدم. رویم اندر این چاره افسون کنیم، ز چنگالشان شهر بیرون کنیم. جهان پهلوان گردی گردن فراز، چو بشنید گفتار مهراج باز. اسیران هر آن کس که آمد به مشت، کی را کشت بایست یک سر بکشت. بهو را بخاری و بندیگران، بدیشها فرستاد با دیگران. و از آنجا سپه برد ز زنگ بار، بشد تا جزیره و دریا کنار. پر از کوه و بیشه جزیره فراخ، درختش همه عود گسترده شاخ. کوهش کانی ارزیز و الماس بود، همه بیشهش جای نسناس بود. ز گردش صدف بیکنان ریخته، به گل موج دریا در آمیخته. سپه آن صدف ها همی کافتند، به خیروار در هر کسی یافتند. چنان بود از او هر دو شاهوار، کجا ژاله گردد سیرشکی بهار. چو 300,000 از دری تاج بود، که در 5 یک بحر مهراج بود. بگر شاست بخشید پاکان چی یافت، و از آن سوی راه دریا شتافت. به یک کوهشان جای آرام بود، کجا نامی او ذاتی اوهام بود. به نزد سرندیب کوه بلند، پر از بیشه و مردمی کیشتمند. ز غواص دیدند مرد 1000، رده ساخته گرد دریا کنار. گروه شده زاب جویان صدف، گروه صدف کاف خنجر به کف. سپهدار مهراج و چندین گروه، ستادن نظارگان گرد کوه. ز دور آنچه نیکوتر آمد به دست، گزیدند پیش از 200 بار شست. به مهراب دادند و مهراج شاه، بگر شاه بخشید و ایران سپاه. همان گه غریو ز لشکر بخواست، که از این بیشن آگاه به دستی راست. دویدند 2 دیو و از ما 2 مرد، ربودند و بردند و کشتند خورد. سپهبد سبک جست با گرز جنگ، بپوشید در او میان بست تنگ. یکی گفت تندی مکن با غریو، در این بیشه نسناس باشد نه دیو. و بالا یکایک چو سروی بلند، به اندام پرموی چون گوسپند. همه سرخ موی و همه سبز موی، 2 سوی قفا
چشم و دو سوی روی. به اندام هم ماده هم نیز نر، همه بچه زایند چون یک دیگر. دو زیشان درانند پیل بزیر، پوشند و خورند و نگردند سیر. یکی به زیما صد به جنگ و ستیز، فزونشان تک از آن تازی اسپان تیز. سپهبد به دادگر سوگند خورد، که امروز تنها نمایم نبرد. کوشم هرچی نسناس آیم پیش، اگر 100,000 و زین نیز بیش. بگفتند این و شد سوی بیشت دمان، همه گشت با گرز و تیر و کمان. زین اسناس 6 دید جای بهم، یکی پیل کشته دریده شکم. چو دیدندش از جایگه تاختند، زی پیرامنش جنگ برساختند. و خنجر دو را پای بیفکند و دست، دو را زیر گرزی گران کرد پس. دو با خشم کین زوده را ویختند، به دندان از آن خون همی ریختند. بیزد هر دو را خنجر دل شکاف، بدریدشان از گل و تا بناف. سرانشان به لشکرگه آورد شاد، به بزم اندرون پیش گردان نهاد. بماندند از او خیره دل هر کسی، بود از هر زبان آفرینیش بسی. بفرمود تا پوستهاشان پگاه، به کشتی کشند اندر آگنده کاه. رفتن گرشاسپ به زمین سرندیب. دیگر روز مهراج گردن فراز، بسی کشتی آورد هر سو فراز. به ایرانیان داد کشتی چو 60، دیگر کشتی او با سپاه برنشست. ز کشتی شدان آب ژرف از نهاد، چو دشتی در آن کو تازان زیباد. تو گفتی که کیموختی هامون چو نیل، به حمله بدرد همه ژنده پیل. چو پیل به میدانی تک زود یاب، ورا پیلبان باد و میدانش آب. تکش تیز و نوتنش به دست و پای، نخوردنش کامی نخفتند رای. فزون خم خرطومش از 3 کمند، زدندانش بر پشت ماهی گزند. برفتن برآورد پر مرغوار، همه ره به سینه خزیده چمار. گه خلطه خرطومش اندر شکم، گه بسته برگاو و گاه بهم. گه بسته برگاو و ماهی بهم، یکی دشتش از پیش سیما برنگ. سراسر ز پولاد بیزدود از زنگ. زمین به مانند گردان سپیر، درو چند در آینه دیدار چیر. بیابانی اشفته به سنگ و خاک، مغاکش گه کوه و گه کوه مغاک. یکی دشت سیمین به آتش بجوش، گه آسوده از نعره گه با خروش. بدیدن چنان کابگینه درنگ، ز شوریش چو کوبند بر سنگ سنگ. دوان و دران دشت و راهی دراز، گه شیب تازنده گاه فراز. گه چون یک خانه در ژرف غار، گه چون دیژه از بری کوه سار. خبر یافتن پسری بهو از کاری پدر. وزان سو چو پوری بهو رفت پیش، به شهر سرندیب با عم خویش. همه ساخت بر کشتن عم کمین، نهان عم به خون شستنش همچنین. سرانجامی کار آن پسر یافت دست، عمش را بکشت و به شاهی نشست. پس آگاهی آمد ز مهراج شاه، ز دردی پدر گشت روزش سیاه. یکی 7 بنشست با سوگ و درد، سری 7 لشکر همه گیرد کرد. بسی رنج و زر و درم برفشاند، 120 کشتی سپه در نشاند. فرستادش از پی مهراج باز، چو رفتند نیمه راز بیش و کم. سپه باز خوردند هر دو به هم. سبوک بست گرشاسپ کین را میان، همان 60 کشتی از ایرانیان. همه خنجر و نیزه برداشتند، ز ایوان قوی طبل بگذاشتند. چنان گشت کشتی که در کارزار، به زخمی سوار اندر آمد سوار.
بر سو دیژه خواست تازان به چنگ، از او خیشت بارنده و تیر و سنگ. ز تف سر و تیغ و از عکس آب، همه در هوا گشت کرگس کباب. چنان تیر بارید هر گورگیر، که هر ماهی ترکش شد ز تیر. همه موج بر اوج مه راه زد، ز ماهی تنی کشته بر ماه زد. از آتش همه روی دریا به چیر، چنان شد که شب از ستاره سپهر. شد از خون تنی ماهیان لعل فوش، دل میغ زد زاب شنگرف جوش. چنان بود موج از سری بشمار، که گردی چمن میوه بارد زبار. همه رفت هر کشتی سرنگون، در آویخته بادبان پر ز خون. چو اسپان جنگی دوان خیل خیل، برافکنده از لعل دیبا جلیل. سپهدار با خیل زاول گروه، به پیش اندر آورده کشتی چو کوه. چپ و راست تیغ ارغوان بار کرد، به هر کشتی از کشته انبار کرد. به 1 ساعت از گرز 1 ماه بیش، همه ماهیان را خورش داد پیش. ز کشتی به کشتی همه شد چو گرد، همه کوفت گرز و همه کشت مرد. چونین تا به جنگاوه جنگ جوی، رسید از کمین کرد آهنگ اوی. سرش را به گرز گران کوفت خورد، تنش را به کام نهنگان سپرد. یلان ز آتش رزم و از بیم تاب، همه تن فکندند هر سو در آب. 40 کشتی از موج باد شگرف، ز دشمن نگون شد به دریای ژرف. دیگر در گریز آن کجا مانده بود، نهادن سرزی سرندیب زود. گرفتن 30 کشتی ایران سپاه، بکشتن هر کس که بود که نخواه. همه بادبانها برافراشتند، بدومی گریزنده برداشتند. برگشتن پسری بهو به زنگبار. ز 100 مرد 50 گرفته شدند، دیگر کشته و زار و خفته شدند. سرندیب شد زین شکن پرخروش، ز شیون به هر برزن خواست جوش. ز خویشانش پوری بهو هر که بود، ببرد و ز دریا گذر کرد زود. ز هر سو چو بر وی جهان تنگ شد، به زینهار نزد شه زنگ شد. 2 میزر بود جامه زنگیان، یکی گرد گوش و دیگر بر میان. ندارند اسپ اندران بوم هیچ، نه کس داندن در سواری بسیج. بود سازشان تیغی کین روز جنگ، دیگر استخوان ماهی و تیر و سنگ. چو باشد شه یا مه ارجمند، نشانند از افراز تخت بلند. مران تخت را 4 تن ساخته، پرندش همه بر سر افراخته. بود نیز نو موتر شاهوار، ببسته ز 2 سو به چوب استوار. نشستنگهی ناز دانند و کام، بدان بومش اندول خوانند نام. که را شاه باشد به زینهار خویش، نشان باشدش مور و سربند پیش. فروهشته باشد بر روخ روی بند، نشیند کز جوز مه ارجمند. ز پوری بهو چون شنید آگهی، فرستاد سربند و مهری شهی. همان تخت فرمود که تاختند، همه ره نثارش گوهر ساختند. چو آمد برش تنگ برخاست زود، فراوان بپرسید و گرمی نمود. نشاند و نوازیدش و داد جاه، همه بود از آن گونه نزدیک شاه. مرو را سپهدار و داماد گشت، نشست ایمن از اندوه آزاد گشت. سپاهش هم از زنگیان هر کسی، زن آورده پیوندشان شد همه. چو گرشاسپ و مهراب از جای جنگ، رسیدن نزد سرندیب تنگ. به شهر از مهان هر کی بود سرفراز، همه هدیه و نوزل کردند ساز. بره پیش مهراج باز آمدن، به پوزیش همه لابساز آمدن. که گر شد بهو دشمن شهریار، ز ما کس نبود با وی از شهریار. ز بهر تویش بنده بودیم و دوست، کنون ما کیم ار گنهگار اوست. به جای گنهگار بر بیگناه،
چو خشم آورین نیست آیین او را. وگر نزد شه ما گناه کرده ایم، سر اینک بری تیغش آورده ایم. اگر سر بود ور ببخشد رواست، پسندیده ایم آنچه او را هواست. زیگر شاست درخواست مهراج شاه، که این رای را هم تو بین روی و راه. و باداشی کژی و از راهی راست، بدین کشور امروز فرمان تو راست. سپهبد گناه کجا بودشان، ببخشید و از دل ببخشیدشان. دیگر دیدشان از هم امیدی بهر، از آنجا کشیدن لشکر به شهر. بسه یافت مهراج هرگونه چیز، ز گنجی بهو وان لشکرش نیز. نهان کرده ها برکشید از مغاک، بگر شاست ویرانیان داد پاک. شنونده های گرامی، شما خوانش بدیعی را از روی داستان های گرشاسب‌نامه اسدی توسی در قرائت هنرپیشه شاه مراد ایوبов از رادیوی فرهنگ شنیدید. کارگردان جولان قابلزاده، محرر لطفالله عزیز، مشاور عابد سیدزاده. پایان گفتار هفتم.